با دوستم مهدی نرسیده به شهر شیراز، ابتدای جاده مرودشت، از اتوبوس پیاده شدیم و چند قدم که رفتیم، یه ماشین برامون نگه داشت و با هیچ هایی که کوتاهی خودمون رو رسوندیم به اینجا. نماد افتخار و تمدن ایران زمین، تخت جمشید. حمله اسکندر به اینجا سال 330 قبل از میلاد مسیح رخ داد. به اینجا درسته. اول اسکندر مقدونی اینجا غارت کرد، طلا و جواهرات دزدید، بعد اینجا کاملا با آتش کشید. درسته؟ بعد از حمله اسکندر اینجا تبدیل شد به یک مخروبه، تبدیل شد به یک خرابه. تا کی؟ تا سال 1310 شمسی. این سال قبل از سال 1310 کاملا مخروبه بوده. این حدود 100 سال پیش مردم عمومی میترسن به اینجا بیان. مثلا اینجا جن زده میشیم. این جاهای مخروبه شنیدی شما؟ اولین کسی که اینجا حفظ راست کرد، نگهبان گذاشت، سر سامان داد، دوره پهلوی اول، دوره رضا شاه بود. و از زمان رضا شاه پای باستانشناسان خارجی باز به اینجا و شروع کردن به حفاری علمی از تخت جمشید. از کشورهای آلمان، ایتالیا، فرانسه، آمریکا اومدن به اینجا به حفاری. پس چیکار کردن؟ خاک برداری کردن. متاسفانه یا خوشبختانه اشیایی که پیدا کردن همراه خودشون بردن به موزه‌های خودشون. موزه‌های دوبر پاریس، موزه بریتانیا، موزه شیکاگو، آرمیتاژ و موزه‌های مخصوصاً از قرن‌های 16 میلادی به این طرف. یک سری افراد از تخت جمشید دیدن کردن. آدمای عادی بودن، آدمای سرشناس بودن و به نحوی آدمای معروف هم بودن، یا گردشگران خارجی هم بودن یا ایرانی، فرق نمی‌کنه. این افراد چون به هیچ اطلاعی درباره هویت تاریخی اینجا نداشتن، اینا با متاسفانه اون زمان که فرهنگی نبوده، اسمشون نوشتن روی دیوارا به عنوان یادگاری، هم اسم نوشتن هم تاریخ نوشتن. بالای 100 از این دست نوشته ها هست، اما تعداد کمی از اینا معروف هست. به همراه خانواده دیگه‌ای که اومده بودن برای بازدید، یه لیدر گرفتیم که نزدیک به 3 ساعت همراه ما بود و توضیحات کاملی رو از گذشته تا حال تخت جمشید بهمون داد. با هم خلاصه‌شو ببینیم. خب ببینید این دست‌نوشته ها، ببینید دست‌نوشته ها رو ببینید، یادگاری ها را. این یادگاری امروزه شد تاریخی. کریم خان زنده میشناسید؟ کریم خان زنده حاکم شیراز قرن 17 میلادی. محمد کریم خان ببینید زنده. سرجان مالکوم سفیر انگلستان در ایران، همون که کمپانی هند شرقی راه انداخت. ببینید بخونید کپ جان مالکوم سال 1800. شخص به نام گراف شولنبرگ. این شولنبرگ دیپلمات آلمانی در ایران سال 1926 1931 اینجا دیپلمات بوده. ببینید گراف شولنبرگ. حتی ببینید شیکاگو اینتر اوشن مجله آمریکاییه 1897. اون بالا اسم سردبیرش هست. ببینید تمام سنگ‌ها رو گفتیم که از کوههای اطراف اینجا می‌آوردن، اما اون زمان از چوب استفاده می‌کردن. چوب برای پوشش سقف‌ها، پنجره‌ها و درها. تمام چوب‌ها رو از کشور لبنان می‌آوردن، از درخت سدر. چون چوبای اون قسمت مربوط از جای دیگه بوده. ولی تمام دیوارهای تخت جمشید خشتی بوده. از قرن‌های 16 به این طرف، این چون اون زمان دوربین اختراع نشده بود هنوز. این افراد که از تخت جمشید دیدن کردن، از تخت جمشید نقاشی کشیدن. داخل این نقاشی اینها سر نداشته. این برمیگرده از قرن‌های قبل. اینجا شامل 2 سری پلکان هست. یک سری پلکان سمت راست هست و سمت چپ. اون سری پلکان از پایین تا بالا تعداد پله 110 تا هست. اما این قسمت از پایین تا بالا 111 تا است. یک پله بیشتر است. اون میتونه شاید بر حسب معماریشون باشه یا بر حسب شیوه این تخت جمشید. ببین اینجا ارتفاع پله‌ها 10 سانتی متر. ببینید به خاطر این بود که دامنی زنانی حق نداشت بالا بره. این منطقی تر و عقلانی تر نظریه برای کوتاهی پله‌ها این بوده که برای سهولت برای بالا رفتن هست. با یه وقار و متانت خاصی. اون زمان کسی 25 قرن پیش نیامده که بودن زنان چه نوع لباسی می‌پوشیدن. حتی زمان آخرش کسی نه نظارت پاهاشونو زیاد بلند نکنن. نه بابا این نظارت چرت است. اما نظارت دیگه هست. یک سری باستانشناسا اعتقاد دارن که کوتاهی پله‌ها برای ورود احشام و حیوانات است. این نظریه امروز کاملا رد شده است.
چرا؟ چون هیچ وقت تو جای مقدس جای قابل احترام با شتر وارد نمی‌شدن. شما مثل خونه‌هاتون با شتر وارد. اون زمان وقتی که می‌خواستن دو تا قطعه سنگ رو به هم بچسبونن که حرکت نکنه، به این نحو این دو تا سنگا رو به هم دیگه پانچ منگنه می‌کردن. اونا از بستای آهنی استفاده می‌کردن برای متصل کردن قسمت‌های جداگانه سنگ‌ها به هم دیگه. نه اینجا، همه جای تخت جمشید. این بستا جنسشون آهن بوده، به خاطر اینکه آهن در فضای باز بوده، به خاطر اینکه زنگ نزنه، یک لایه سربی میکشن روی اینها. چی میگم؟ اینجای بسته است. دیگه اینا رو بندی پانچ منگنه میکردن. ببین هر نقش برجسته که در تخت جمشید سالم باقی مونده، بدونین که هزاران سال زیر خاک بوده. یعنی اگر بالا بود مثل اون چهره ها تمام کاره. بلاهای طبیعی، بلاهای انسانی در اعمال مونده. ببینید اینا زیر خاک آوردن بالا. ببین سالم. قسمت ورودی چی بود؟ گاوهای نر بود، اما این قسمت بهش میگی ابوالهول. ببینید اما دقیقاً اینجا تخت جمشید توسط ایرانی‌ها ساخته نشده. این اشتباه نکنید. داریوش برای ساخت این مجموعه از بهترین صنعتگران، معمارا، صنعتگران را از اقصا نقاط هخامنشیان به اینجا دعوت کرد به اینجا و به نفع هخامنشیان ناظر هرودوت مورخ باستانی تعداد اینها 10,000 تا شخص تعلیده و آموزش دیده بوده. این گاردهای جاودان به معنای امروزه همون رنجرهای کاماندورهای امروزی هستند. وظیفه اینا حفظ و نگهداری حفظ از خودشا و به نفع میتونستن فرماندهان جنگان به عهده میگرفتن. شخصی که میخواست عضو این گارده بشه باید چندین سال آموزش نظامی میده و بعد عضو این گارده میشده و در سن 50 سالگی کاملا ریتایر بازنشسته میشدن. این لوزی رو ببینید، این لوزی امضای مهندس ناظرشه، امضای سرپرست کارگر هست و به نفع به معنای امروزه هم امضای تاییدیه ما هست. QC بهش میگن. از این امضا در تخت جمشید زیاده. شکلش فرق میکنه، مثل این نیست. نه، این متأسفانه به خاطر یک سری افرادایی هستن که مثلا روی اینها دست میکشن، روی نقش برجسته‌ای که مثلا خیلی مهم هست دست میکشن. نه دست میکشن. چون بعضی دستا کرم مانند چربی هست و اینا که میشه رو به مرور زمان به اینا آسیب میاد. اینجا دقیقاً همون ساتراپا هستن. همون کشورهای مختلف قلمرو هخامنشی هستن، از کشورهای هند گرفته تا آفریقا. این دقیقاً همون 23 کشور هدیه آوران هستن. ببینید بین هر کشوری، هر ملتی یک درخت سروی هست. ببینید این درخت سروا ملت‌ها رو از هم تفکیک و جدا کرده. نکنید؟ همون نفر اول هر گروه، ببینید نفر اول هر گروه ایرانیه، پارسی یا مادیه. نه، لباس پادشاهیه، اما ایرانیه. این اثرات جنگ قمه هست. حتی بندی که دور کمر بسته میشه به تصویر کشیده. بنده رو ببینید. همون دو تای بعدی چیه؟ دستبند یا به نفع بازبند باشه. اما نه ببینید، اما این دوتا عبا هست. اینو عبای خاصی هست. عبا مثل عبای آخوندازی. همونا. اما اون آخری چی میتونه باشه؟ اون آخری ببینید چی هست؟ جوراب شلواریه، ساپورت امروزی هست. جوراب شلواری است که جورابش متصل یه تیکه هست و شاید به عنوان شلوار سوارکاری استفاده می‌کردن. و تنها حیوان مؤنثی که در تخت جمشید حکاکی شده این حیوان شیر است، شیر ماده است. و تمام حیوانات کاملا مذکر هستند و هیچ گونه تصاویری از خانم در تخت جمشید دیده نمیشه، کسی اطلاعی نداره. اما اینا ارمنی هستن. ببینید اینا ارمنی از کشور ارمنستان امروزی هستن. ببینید هدایی که دارن برای شما میارن اسب هست. یه اسبشو به عنوان نمونه آرایش کردن. یعنی یا دومش کار کردن؟ بزک کردن، تزیین کردن. و ببینید حتی این ظرف سفالی. این ظرف سفالی در اصطلاح به معنای در زبان خودشون اسمش آمفورا هست. دقیقاً داخل این بازم چیزی که گفتن داخلشون اونا میرفتن. اما دستاشو ببینید به شکل پرنده سامای هست. اینا کشیدن یا واقعا بوده؟ می‌بینید؟ با اونجا اینا سنگ دوست دارن کنده کاری کردن. چکش با میخ. حتی تمدن لیدیه در ترکیه امروزی. ببینید هدای اینها یه نوع گلدان تزیین شکل هست، کاسه هست. این چیه؟ این دستبندهای از جنس طلا. این دستبند همین سایز، همین شکله از جنس طلا در حین حفاری در تخت جمشید پیدا شد و امروز موزه بریتانیا داره نگهداری میشه. کدوم یکی هم؟ تمدن آشور کجا بوده؟ سوریه امروزی.
گوش کنید، کفشاشون چیه؟ کفشاشون نیم بوتی هست، ببینید بنداش میشه که پروانه به هم بستن، ببینید. اما هدایشون چیه؟ کاسه و چی؟ پوست حیوان. این مشک یا پوست حیوان. این دقیقا از پوست حیوان برای حمل مایعات استفاده می‌کردن. حتی این دو نفر رو ببینید، این دو نفر تو قوش دارن میارن. حالتشو ببین، رو دارن هول میدن به سمت جلو، درسته؟ دست سمت چپ ببینید گردن گرفته، دست سمت راست کمر رو گرفته هول میده. این دست راستو که چیز رفته داخل پشمه رو چیکار کردن؟ به تصویر کشیدن. سان هستن. دقت کنید، اون قوم‌های اول در منطقه بیابانی و نیمه بیابانی سکونت داشتن، اما این قوم در منطقه کوهستانی سکونت داشت. اینا قوم بلخیان هستن، از منطقه بلخ افغانستان کوبید. این مناطق جغرافیایی به روی نوع لباساشون تاثیر می‌ذاره. اما این از پاکستان امروزی میاد. این پارسا این پاکستان‌ها ببینید به خاطر گرمای هوا کفش نپوشیدن. اینا ببینید نه صندل‌های بند انگشتی پوشیدن، ببینید پای چپ و راست مشخص کرده، ببینید. و گاو کهندار میارن، حتی افسار ببینید چطور که دستش گرفته. حتی این نیزه رو ببینید، سپر و نیزه رو ببینید، اون بالای نیزه رو چیکار کردن؟ پاپیون بستن، ببینید. پاپیون دیدی شما ریبون بالا بالا نیزه رو پاپیون بستن که نشونه هدیه هست. و اینا آره این منطقه خراسان امروزی قوم پارتیان قوم اشکانی کنار رودخانه دانوب بودن. کنار رودخانه دانوب میشه کشورهای بلغارستان و رومانی امروزی هست. یعنی دیگه چهرهاشو کنید، بینی‌هاشون کاملا مشخص آسیای ایرانی نیستن و هدایش مشخصه بلغاری و رومانی امروزی هستن. و حتی این کشور این یکی نه مشخصه یه کهان است. آره. حتی نو لباس ها ببینید. اینا میتونه منطقه فلسطین، جردن یا جردن که میدونی کجاست؟ اردن یمن امروزی میتونسته باشه. پس چرا مال ما از ایناست؟ اما گروه بعضی متعلق به سیستان بلوچستان امروزی هستن. یه قومی هستن به نام قوم زرنگیان یا قوم زرنجیان. ببینید اینا سیستان بلوچستانی هستن. دیگه نوع فرم صورتاشون کنید، چهرهاشون کنید. دقیقاً مثل چهرهای سیستان بلوچستانی امروزی هستن. یعنی نوع بینی‌هاشون که هدایش مشخصه، سپر، نیزه و گاو بخص اون منطقه میاد که میذاشن بالای بالا. این چندین نوع سرطان از لحاظ شکل، یکیش به شکل پرنده چیز بوده، پرنده همایی بوده اونجا، یکی دیگه به شکل گاوهای دو سر بوده و دیگری به شکل شاخاش از بین رفته و دیگری به شکل شیرهای دو سر بوده و دیگری به شکل سرهای انسان دو سر بوده. از اون مجسمه سرهای انسان چیزی باقی نمونده. دلیل دو سر بودنش چیه؟ کسی اطلاعی نداره. تخت چیکار کرد؟ زیرش کانال کشی کرد. مثلا طول این کانال ها فکر کنم بین 3 یا 4 کیلومتر هست. این تونل ها، این کانال های زیرزمینی از پایین به هم دیگه وصل هستن. ارتفاع کانال های زیرزمینی از 1 متر و 90 شروع میشه تا بعضی جاها 90 سانت. این کانال ها به هم دیگه متصل است و تنها یک مجرای خروجی بیشتر نداره. اون مجرای خروجی میان کجاست؟ پشت اون درخت‌ها. آپادانا. و اون بالا خود کاخ آپادانا هست. دقیقاً کاخ آپادانا برای برگزاری مراسم سال نو استفاده میشه. همه جشن‌ها داخل کاخ آپادانا برگزار میشده. اما برای ورود به کاخ آپادانا دو سری پلکان هست. پلکان شمالی می‌بینید و پلکان شرقی. از پلکان شمالی مهمون‌ها وارد می‌شدن، سران کشورهای مختلف. این قسمت شاید به نحوی شاید VIP بوده برای بزرگان ورود بزرگان فارسی و مادی به داخل هال مرکزی. این دو سری پلکان کاملا از داخل به هم منتهی میشه داخل هال مرکزی کاخ آپادانا. این دو سری پلکان چه از لحاظ شکل و چه از لحاظ جزئیات کاملا با هم قرینه هستن. درسته؟ هر چیزی این قسمت هست این قسمت تکرار شده. و چون اینجا بیشتر از جاهای دیگه زیر خاک باقی مونده، تمام نقش برجاست سالم هست بدون کوچکترین مرمت. ببینید و با سیستم لباسای پارسا دقیقاً اینطوری بوده، لباسای چیندار بالا و کلاهای استوانه شکل. اما معتا لباسای دامن‌های کوتاه و کلاهای نمدی شکل دارن. گفتیم که همیشه شاهنشاهی مختص پارسا بوده چون پدر کوروش پارسی بوده، پس اینا فقط شاه میتونستن بشن. اما این معتا عضوی از این امپراتوری بودن، یک سمت‌هایی برای خودشون داشتن. دقت کنید بعضی جا پارسا و معتا دستای همدیگه رو گرفتن. این نشونه کولیشن میگه چی؟ ائتلاف، همبستگی، دوستی رو به تصویر میکشه. این دقت کنید
حالت گرفتن دستم فرق میکنه، مشت نگرفته به زور، دست گرفته، این نشونه دوستیه. اگه مشت میگیره یعنی زور است. اما تو دستاشون گلای نیلوفر هست. این هنوز مشخص نیست چی هست، این هم دقیقا مشخص نیست چی میتونه باشه. مابقی آرامگاه در نقش رستم هستن. این یکی سمت راستی متعلق به آرامگاه اردشیر سوم هستن و اون یکی اردشیر دوم هستن. نمای بیرونی همه آرامگاه ها کاملا شبیه هم دیگه است و تنها قسمتی که متفاوت هست درون آرامگاه هست و تعداد کافین ها، تعداد تابوت های داخل اون آرامگاه هستن. اما اون زمان به این نفع اعتقاد به رستاخیزی داشتن. همراه شاه یا وقتی که فوت میکردن طلا، جواهرات، اسلحه، آب، غذا همراهشون دفن کردن. وقتی که افراد فوت شد گذاشته داخل تابوت، اینا را گذاشته اشیا گذاشتن داخلش، درپوشو میذاره روی اینها. وقتی تابوت های بعدها وقتی که فوت شد گذاشته شد داخل، درپوشو که گذاشتن روش، وقتی آخرین نفر گذاشته شد داخل درپوش رو بستن، در ورودی رو برای همیشه پلم می‌کردن از جنس سنگ که فرار نکنه. این درپوشه دقیقاً چی بوده؟ این درای ورودی از جنس سنگ بوده.